آقا با سلام بهونه به داخل برنامه گذاشت. ما میمار برنامه ماست. خیلی خوش اومدید. سلام به شما. سلام به شما. سلام. من سایه عرض سلام عرض دارم مرد خدمت مردم بسیار خوب و دوست داشتنی شیراز و همچنین خب جای دیگر دارم میبینم به همه بینندگان عزیزی که هر جزا این برنامه رو میبینن خوشحالم در خدمت هستم. در خدمت هستم. برو بکنم. سلامتی. بچه شهرستانی بی سرزبون هستی واقعا؟ نه. ولی یه جزره موقعی که ما اومده بودیم چیز بود دیگه؟ یه صحبتی شده یه مجله‌ای نوشته بود مثلا بعد که با استمتون برنامه بحثش کردیم آره بیش به شوخی با بچه های سینمای شوخی داریم میریم بیش از زبون سردیم مثلا این داره عزیزت رو میگم بابا مثلا این چیز کن میگم آقا واسه شما بچه بیش از زبون گیرم بردیم نه نکته جالب شما سن در مورد حالا من به همه مخاطب بودیم ما هم شفر سالان سوش نکنشتیم به شدت از این که بگیم من بچه شهرستانی هم افتخارم میکنه خیلی زیاد بعضیا نمیدونم حالا چراهایی دوست دارن که اصل و نسب و گذشته و پیشینه خودشون رو فراموشن. مثلا به شدت به این موضوع که بگه آقا من عین شما ها هیچ فرق نمی‌کنه، می‌دونم واقعا همون بچه شهرستانی هم با پای این دسته وایساده. من اول همش زدم بود که آقا تو در مورد این موضوع حرف بزنم که هیچ وقت اون دوران کودکی نوجوانی خودت فکر می‌کردی که یه بچه شهرستانی به قول خودت که داره توی فضای کاملا عادی مثل بقیه زندگی می‌کنه شهر برنج و دریاست دیگه مثلا یه چهره شناخته شده و موفق که حالا خیلی‌ها خیلی از جوانای امروز خیلی از اون سمت و سالای همین دارن تو به عنوان الگو به عنوان نمونه به عنوان آدم موفق شده میگن خب این چه رفتی رفتن هم دنبال شده یعنی مصطفی زمانی اینجا نشسته و به عنوان یه آدم موفق داره حرف میزنه حالا نسبتا موفق نسبتا موفق ولی واقعیتش اینه که من ببین من یه موقعی میشه گاهی موقع میگم که ما همه جای دنیا علیه نژاد پرستی ببینید ما هنوز هم من اعتقاد دارم مثلا نژاد پرستی از بین نرفته ببینید شما همین بعد مثلا شهرستان، تهران، روستا این مرزبندی هست مرزبندی یعنی ببینید نژاد پرستی یعنی شما مرزبندی میکنید و نه اینکه تفاوت قائل بشید نه دیگه همین خط بذاری پایی میکاره من بچگی احساس میکردم من واقعا ببینید چون مغزت نباید همچین چیزی باشه به نظر من یه چیزی توی این وجود آدمه یعنی تو اصلا هیچی به هیچ وقت به این قائل نبودی که این یه جای دیگه است من نمیتونم نمیشود این خیلی عجیبه من هیچ وقت نمیکردم چی کاره میشم ولی میدونستم من به این چیزها راضی نمیشم منظورم این دیگه این تو وجودم من نمیشم چرا من اینجوری هم ما باباری من مثلا همیشه بمیرم مامانم مثلا بابا همیشه بمیرم گفتم بری بچه ها نوزه این خیلی مثلا چیز فکر میکنه آره بعضی اون مثلا تو فامیل به شوخی مثلا این داشتی من گوشه میشستم چی میگم مثلا بچه بودم خیلی ولی مامانم همیشه میگفت تو مثلا خیلی بلند بلند فکر میکنی مثلا تو بذاره مثلا میشه بقیه باش دیگه آره مثلا میگفت چی مگه ولی من نمیدونستم چی بود نمیتونستم خیلی خودم رو نه اینکه اونجا محیط چیز باشه ها برای رشد احساس میکرد ولی نمیدونستم چی اتفاق برام میفته همیشه به اون چیزی که بود قانع نبود نه و این خوبه نه ببین قناعت فقط در زمینه به نظر من مادی خوبه قناعت صفتی به نظر من نیست که همه چیزات به کار ببری این که مثلا به وانه باشی انسانی که به نظر من روزی به لحاظ فکری و روحی وانه بشه به نظر من دست میده زندگی رو همونجا توقف میکنه بعد باید بشه اصلا هم چیزایی که مثلا رو منصوبش میکره به این چیزایی که به خوش آویزون کنه تا راحت‌تر زندگی بکنه حالا این کم بود ها درسته بعد این مرزبندیه که میگه قدرت چه گفتی این مرزبندیه اصلا نباید ببینید این باشه باشه من فقط این رو پستم بعد اونایی که این رسو زنه شد این وسته ها این رسو وجود داره حالا این رو بعد شهرستانی فلانه محدودیت اونایی که این رسو زنه شد وجود داره چه جوری هم چه شکلی خب ببینید چه جوری رهاش هم ببین نمیشه شما به هیچ وجه نمیتونی از
ارزم بزرگ این لسه رها بشی و بگی که رها شدی؟ نه من رها شدم، من اصلا هیچ اهمیتی نمیدم. آیا تو که اهمیت نداری؟ من باها دیدم، من بعضی موقع حالا به ببین این اصلا خیلی پوپولیستی آدم بگه من شرط، ولی من علت بعضی موقع به شوخی میگیرم اینو که واقعا خیلی چیز شوخیه برای من. چیزی نیست رو جش بحثی که دیگه کنم. من این حرف رو چرا از اینجا شروع کردم با دوستانی که مصطفی در مورد این حرف رو زنیم؟ و اگه ما دیروز که داشتیم با هم گفتی داریم با صحبه اولین کار که من هم مثل خیلی ها چون یک محیط کاملا در رو با خیلی دیگه زنیم، اما مسئولی که برای مهم بود این بود که موفق بشن. من میخواهم به یک جایی برسم، حتی نمیدونم کجا، چه رشته ای، چه میدونم کاری، چه شغلی، ولی میدونستم که باید اتفاق دارم. این موضوع رو گفتم که بخاطر اینکه نمیدونم، یعنی میدونم نمیخوام باز بشه. توی جامعه که امروز ما خیلی بحث به این داره را میتونه بین جامعه ها علاقه مندی به حوزه بازیگری، خب خیلی خوبه، آره جامعه برای خرابت من همون داشته باشه بازیگر داشته باشه، اما اینکه ما درک درستی از موضوع داشته باشیم. آیا اینکه من قدم بلنده است، الان رفتم دو روز باشگاه مثلا اومدم، الان یه خورده چشام شدی مصطفی و زمانی مازی هر رو شدیدم واقعا نمیتونه. امروز وقتی شما اینجا بدون گیریم مصطفی و زمانی رو نگاش میکنیم واقعا این یوزاشیف بود، واقعا این همون بازیگر توی مثلا فلان نقش و فلان، و تو همیشه بوده که از تو رو بازی کردیم، اما امروز تو امان یه بازیگر شناخته شده، حالا اصلا در اون موفقه فرق نمیزنم که نگیم دارم دو سانه دیگه سبابتی کنم.